سلام دوستان، ما در خیابان رودکی قرار داریم. اون طرف سامانیان، این سفارتخانه ترکیه و اون طرف راه زیلانی بازار و مرکز علاقه بابلون و این طرف راه صدبک و کینوتئاتر وطن و این دامی مغازه خوراکواری ورس دامی نو. راه ما اون طرف. با شما تماشای خوب. در این دام هم یکون معلومات هم نوشته نشده است که به شما معرفی کنم، ولی بوده است. انا خیابان رودکی 15 اینجا ساختمان رفته ایستاده است. بیناهای دو آشیانه استقامتی بودند و پاسپورت ترکیه، اینه که سفارتخانه ترکیه در پشتش با ساختمان رفته ایستاده است. در اینجا هم بیناهای دو آشیانه استقامتی بودند، مثل اون طرف. در این آشیانه یک اسمایل، یک رستوران بود، بار بود، اسمایل هم بود. هم مشهور بود، لیکن من ندارم اومده بودم. انا این نگاه کنید، در پیشمان دامی خیلی زیبا ساخته شده است. سال گذشته تمام کردن با استقامت و استفاده داده شده بود. این ترالبوسی چند بود شد؟ 10. این بینای آشیانه حالی هم ایستادن. اینای هم میبردارن یکون روز نه یکون. بیا این طرف، ما رای ما این طرف. خیلی کوچه زیبا شده است. از میبینیم اینجا بینای چیست اینجا؟ دستگاه کمیته اجرایی مرکزی. اون طرف راهی ما راهی حکومتی ناحیه شاه منصور و عدل شاه منصور و سود شاه منصور. اینجا مکتب بین المللی، مکتب بین المللی در شهر دوشنبه. اینجا بینای دو آشیانه هم وجود دارن. اینها هم همشون گرده شدن، هم خیلی بند کرده شدن. امروز پگه یکون روز میخیزونن. این مکتب بین المللی، مکتب بین المللی در شهر دوشنبه اینترنشنال سکول. دیده ایستاده این دو آشیانه رو همش رو چند تاش رو اینم یک همین اختران مونده است. دو آشیانه برای نبرداشتن دیگه، ایناش همش رو برداشتن. اینجا ریموند رفته است و در این طرفش حوزه خانه برداشتن. اینجا میگفتن یک بینای معارف است. باید میبینیم اینجا چی. بوفاندا نو، این کوچه بوفاندا نو. اون اونجا یک معارفه. من اینجا دیده چقدر بینای شما طرفتن بلند آشیانه ساختن. بوفاندا ها بیناهای بلند آشیانه زیبا بوده است. اینجا هم دو اتاجا را خیزونده. بوفاندا 5 هم از شیخ خیلان دومون نگم فرق کرد ایش با ایش ندارم. یک دیزاینره با فکرم در توجیکستان، دو دیزاینره، یک تا دیگه دومی و یک ادگه پیش سلاویانسک انیورسیت угловая доме Зура. Сина фуруши хона подарим.
اون طرف голубой اکران راه میبراید. انا این ожоговый больница ожоговый اومدیم. اینجا پرتاب ها رو برداشته ایستادن. تازگی شهر، آبادی شهر. خواهش میکنم به همه ساختمانچیان همین نشانه های نام های کوچه رو در بیناها کلان کلان بنویسن. باور کنید نه اینکه خارجی میبیاد در اینجا نام کوچه را نمیابد، بلکه ما خود شهروندان نمیدونیم کوچه چیست، برای که نیست معلومه. ما تو طرف پلیتکنیکی اونیورسیته راه روانه. این داروخانه بوده است این اوبلبا. اینجا کوچه رجبوفها. این بانیسای تراوم پونکت میگن، تراوماتولوژی، ارژوگی، همه چی. جای شکستن، جای سوختن در اینجا. مرکزی طبی شهری رقمی 3 با عکس جناب عالی. وحدت ملی این استقلالیت دولتی است. باغچه‌های خیلی زیبا و ساکن بوده است اینجا. انا دوستان در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان با نام اکادمیک ام.اس. دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک ام.اس. رو پرویش اینا بناهای دو آشیانه استقامتی، مغازه سبد، مغازه خوراکواری اونجا ایستاده است. در اون طرفش اوزی، یعنی که یک مدیسینسکی اوزی و خانه های زیاد مخصوص برای استودنت ها. انا بنای ام.اس. دانشگاه تکنیکی تاجیکستان. داوطلبان مرحمت. ام.اس. را دیده. این ام.اس. اون طرف وزارت کارهای داخلی شهر دوشنبه و روپرو خانه ها. راهی ما به این طرف می رویم. و شما موفقیت و سربلندی. مهمان خانه بخش اومدیم. دانشگاه تکنیکی تاجیکستان این و نام اکادمیک ام.اس. و این طرف ما وزارت کارهای داخلی داریم و تانکا، یعنی که تکستیل. راهی ما به طرف مکتب چند همجا؟ 20. مکتبی 20 داریم. تشکر. این مکتبی رقمی 20. اونو نویسته. مکتبی رقمی 20. سریدنه شکوه نمر 20. دوستان ما اینای دوشانه اینای هم میخردن. یک مغازه خوراکواری بوده است اینجا. این بینای سفید نمیدونم یک چیزی مدیسینسکی ده بکنم. آشخانه جمال عقب ده. انا جورا دوستان کوچه چی بوده؟ نازیرقولوف 11. در این جای نبوده چیه که این شریف تا چی بخونم؟ سابینا تورت کیک واندر. این خیلی شریفت های حلال نویسن. این دوم دیده چه؟ دومی واو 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 شلدر می بوده. این مالادس نه تنهاش نویسگیه. کدام کوچه چند رو آفرین و هم سلکت. اون طرف ما داریم دویم رودم و راهی تانکا. از راهی ما این طرف هم که جای رفته سیم همون سر سیمکا داریم. این طرف راست
وقت میبرویم اوپرکا ما این طرف میرانه این دوم هم گفتی گپا نیچو بوده است неки очень плотно строили, да, вот джавс. Хамсая меброй, да, хамсая мезана. اینجای هم ماشا ریمون دوران اونا دویم رودم اینا یک چیزی معارفه یا که میدیتینس که نامعلوم نو خیلی همه خیلی دویم رودم دیدن گذاشتید میشناسیم این دو اتاجا هم ماش اینجا خالی شده هیچ نمونده فقط بلندوشیانه اینا بینای حسینزاده ده این طرف هم همه قدم ها بسیار شدگی بلندوشیانه اینا بینید سرطاو میخوره اتریاد بیتوای خیمیا کسمتیکا و اینم در دومی یک بلند اوشیونه نام این توپ سکرت بوده است دیدی ماشینا را بی خیلی ماشینا در امریکا نیست امریکان تو میبینی این دومی مغازه پوما واو دیدم ما از اون طرف اومدیم از طرف دویم رادام و موستنگ مغازه موستنگ چی باشد نمیدانم کامفورت دومی کامفورت و دومی اینجا یک نومی دیگه داشت اوه یس و طرفی ما دوم پچر اومده دومی با گاز مغازه رو بینه دومی الفمو ناو در یادم زد دومی الفمو با گاز خیلی 1001 مایده چویده مشروبات واین سپیرتیکس و این خیلی مغازین توصیه نمیدیم دوستان این راهی وای بود راهی مشروط که اون طرف میرفت راست تکستیل تانکا حاضر ریموند رفته ایستاده است و در هر یک اوگل هر یک توچکش بیناهای بلند اوشیانه نمیدانه 25 اتاج است نمیده این دومی الفمو با فکرم همین است و دیده چه ریموند رفته ایستاده است و اون وزارت تندرستی جمهوری تاجیکستان کاراوکی بار بوده نگاه کنید در وزارت تندرستی جمهوری تاجیکستان نبینای سرخ و در برش یک دامی با حشمت ایستاده اند از این طرف در دامی الفمو بورز یکی بوده بورزی سونی پلیستیشن مگافون دامی الفمو دوامش اونجا وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و کمیته امنیت ملی تاجیکستان و غیره ها اون طرف دوستان خیلی که اکنون معلومات دارم با فکرم نوار گرفتن ممکن نیست با شما موفقیت سربلندی خواهانم انا دوستان ما با اون کتابخانه ملی این دامی خدمات علاقه حالی هم ریمون رفته ایستاده است در خفاش خیلی زمینات مونده است و اون در جای وزارت کشاورزی یک بینای با حشمتی با منوره‌اش ساخته ایستادن این یعنی که هیکل اسماعیلی سامونی بینای سرخ شما میبینید اون مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اینو بینای نو در اون جای وزارت کشاورزی ساخته ایستادن و حکومت شهری دوشنبه بود این بینای سرخ مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان
کتابخانه فردوسی، هیکل اسماعیلی سومانی و این میدان اسماعیلی سومانی. این خدمات علاقه. باغ رودکی. اولم منوره قصر ملت. با شما موفقیت.